میگه من مردم؟ نه زیاد مواد زدی اومدی بالا. تو کی ساقی؟ دایی غلام من ماهم. خب میگن ما قشنگه، تو چرا قد صدا و قیافت تخمه؟ غلام چرا قد بی تربیتی تو؟ خاطر شبیه خصوم پدر بزرگه. میگم کارت چیه اینجا؟ نه خلافی نه زیدی نه موادی، فاز چیه اصلا؟ غلام من هی طلوع میکنم هی غروب میکنم، هی طلوع میکنم هی غروب میکنم. اصلا به حشیش میزنی اصلا؟ این چه تا حشیشه؟ آره همه که مثل تو نیست. میگه مافتاب کجاست؟ غلام برنامه‌مون فرق داره، اون روزا هستش من شبا هستم. خب همه زید علاق میشن زیرش، برانزه میکنه نه حال میکنه. تو چی کار میکنی؟ خب من زیبام چه زندگی چون شادی داری، ولی من آدمم حال میکنم. مثلا تو میتونی عرق بخوری، میتونی حشیش بزنی ها؟ غلام توجه کردی چقدر زشت و بد ترکیب و گناهکار؟ تو هم خیلی تخمی، تو کوچیک و بد ترکیب و زشت. انقدر چاقی که جاذبه داری مثل زمین که زیر سایه‌ام. خب حداقل چند تا زید و رفیق دارم. تو کیه داری ها؟ غلام منو خیلی ناراحت کردی. درسته این بالا من خیلی والا من رفیقام خیلی لاشین، زنم هم خیلی مستراب. فکر میکردم دوستشون داری. آره ریدن تو احساب، مخصوصا زنم. غلام همینم بهتر از تنهاییه. والا تنهایی بهتر، حداقل زید میاری، زنه طوله درست میکنه و اینا. میگم حالا که اینجا میشه سه تا آرزو بکنم ها؟ غلام من که آرزو برآورده. آی چون که شام میگن هر وقت ستاره دیدی آرزو کن ها؟ غلام من که ستاره نیستم. من که سرت از آفتاب بیاد. غلام چرا آدم نمیشه؟ خب ببخشید. حالا اگه میتونستی آرزو کنی آرزوات چی بود؟ یه ویلا پر زید و عراقسگی و مواد دیگه. 2 تا دیگه از همین ویلاها. چطور به تو زن دادن آخه؟ از تو بهترم خود شبیه خصم بزرگ. خیلی کثیفی. کثیف تویی که پر سولاخه. غلام از خدا بترس. سر چون تو بذار بی کسا کار. آره درسته من کسی رو ندارم غلام. خب ببخشید. غلام نیمه پنهان منو کسی ندیده. تا حالا شده احساس کنی همه فقط به یه جات نگاه؟ آره بار خشتکم تو عروسی پاره بود، همه نگاه رو هم میکردن. غلام شاید من و تو زیاد با هم فرق نداشته باشیم. آره 2 تا همون چند تا سولاخی داریم، ولی سولاخیات رو بیشتر. هر دومون بخشی از یه جهانیم غلام. 2 تا همون هم قشنگیم. البته شباهتمون همینجا تموم میشه غلام. ولی محبودن هم خوب هست، همه بهت نگاه میکنن، ولی کسی منو به تخمشم حساب نمیکنه.